آیا تا به حال از خودتون پرسیدین که زنها و مردها به چه دلیلی خیانت میکنن؟ آیا از دید شما این فقط یک رفتار اشتباهه یا یک ریشه عمیق روانی داره؟ تا به حال از چه بعدی به مسئله خیانت نگاه کردید؟ همونطور که میدونید توی جامعه ما زمانی که میفهمیم شخصی درگیر خیانت کردن به طرف مقابلش هست، خب واژه‌های مختلفی برای کسی که داره خیانت میکنه به کار برده میشه. اون شخص هرزه هست، اون شخص از نظر ذاتی یک آدم کثیفه و خیلی چیزهای دیگه. اما توی این ویدئو ما میخوایم از بعدهای مختلف به دلیل خیانت مرد و زن نگاه کنیم، ریشه یابی کنیم و اینکه زمانی که کسی خیانت میکنه در مقابل اون رفتار باید چه عکس العمل و چه برخوردی با اون شخص داشته باشیم. اما قبل از اینکه بخوام این مبحث رو شروع کنم، ازتون میخوام که با دقت به این ویدیو نگاه کنید، به نکات این ویدیو دقت خیلی زیادی داشته باشید و در انتهای ویدیو حتما اگر مبحثی بود که میخواستید در مورد اون بحث گسترده تر صحبت بشه و ویدیوهای دیگه ای آماده بشه، حتما کامنت بذارید و من اون ویدیو رو آماده میکنم و با شما عزیزان دل به اشتراک میذارم. خب اول تعریفمون از خیانت چیه؟ خیانت فقط رابطه فیزیکی با یک نفر نیست. گاهی وقتها یک پیام، یک نگاه و یا حتی یک فکر میتونه مرز وفاداری رو بشکنه و از بین بره. در روانشناسی خیانت میتونه عاطفی باشه، میتونه جنسی باشه، حتی میتونه از نظر فکر باشه. و نکته مهم این که مردها و زنها این مرزها رو به شکل‌های متفاوتی میتونن زیر پا بذارن. گاهی وقتها حتی یک انسان، جنسیت رو اگر مطرح نکنیم، میتونه با فکر کردن به شخص دیگه‌ای در زمانی که با طرف مقابلش توی رابطه جنسی هست به طرف مقابلش خیانت کنه و همین باعث میشه که رابطه اون دو نفر به مرور زمان آسیب ببینه و زخمی بشه. اما حالا بیایم اصلا ببینیم که دلایل خیانت مردها و زنها چیه. اولین چیزی رو که میام شروع میکنم دلایل خیانت آقایون به خانم هاست. از 4 بعد به دلیل خیانت آقایون به خانم ها نگاه میکنم. اولین موضوع از نظر تنوع طلبی جنسی. ما داریم برخی از آقایون درگیر تنوع طلبی های جنسی هستند و به خاطر همین، چون که دلشون میخواد تنوع ایجاد کنن و روابط مختلفی رو تجربه کنن، به خاطر این نوع احساسی که درونشون هست به طرف مقابلشون خیانت میکنن و همین باعث میشه که رابطهشون به شدت آسیب ببینه. دومین دلیل دریافت قدرت و حتی اینکه احساس میکنن جاذبه جنسی میتونن داشته باشن در مقابل کسی که دارن باهاش رابطه جدیدی رو برقرار میکنن. خیلی از آقایون در حالی که توی رابطه با شخص دیگه هستن، وقتی که با یک نفر دیگه وارد رابطه میشن میخوان به نوعی به خودشون قدرتشون رو نشون بدن. برخی از آقایون توی خانواده ها به خاطر تحقیرهایی که دیدن، سرزنشهایی که دیدن، اینکه تو مرد نیستی، اینکه تو اصلا لایق نیستی، تو آدمی نیستی که به درد زندگی بخوری و خیلی از القاهای منفی که بهشون داده شده، زمانی که توی رابطه با شخصی هستن و حتی از نظر جنسی تأمین دارن میشن، اما اون حقارت هایی که از قبل داشتن و زخم هایی که روی کودک درونشون ایجاد شده میخوان قدرتشون رو نشون بدن و فکر میکنن اگر روابط مختلفی رو تجربه کنن این قدرت رو میتونن نشون بدن. و یا حتی برخی از آقایون احساس میکنن وقتی که رابطه های جنسی مختلفی داشته باشن جذابیت خاصی رو میتونن برای هر کسی ایجاد کنن و متاسفانه اینجا زمانی که برخی از مهربانوها با چنین آقایونی وارد رابطه میشن، حتی با علم به این که میدونن اون شخص رابطه دیگه ای رو داره و درگیر رابطه دیگه ای هست، باعث میشن که مرد احساس کنه خب
من یه آدمی هستم که متفاوتم، من یه آدم جذابم و من میتونم هر رابطه دیگه ای رو تجربه کنم و با هر کسی که دلم میخواد وارد رابطه شم. دلیل بعدی، فرار از فشار عاطفی. برخی از آقایون به خاطر فرار از خیلی از موقعیت‌های عاطفی که توی زندگیشون دارن، حالا اگر همسر دارن و یا اینکه پارتنری رو دارن که توی یک رابطه قوی هستن با هم، اما طرف مقابلشون یا به شکل‌های مختلف اون رو سرزنش میکنه یا تحقیرش میکنه و یا اینکه حتی ایرادهای جنسی از اون آقا میگیره، این باعث میشه که اون مرد احساس کنه که از نظر عاطفی درگیر یک سری خلأ هست و یا برخی از آقایون به خاطر یک سری تحقیرها و یا کمبودهایی که توی زندگی قبلیشون داشتن، حالا یا رابطه قبلی میتونه باشه و یا اینکه ارتباطشون با پدر و مادرشون و همین خلأها و زخم‌هایی که درونشون ایجاد شده توی رابطه که هستن، به خاطر اینکه اون مشکل عاطفی رو بخوان حل کنن، ناخودآگاه درگیر یک رابطه دیگه میشن و حتی وارد رابطه جنسی میشن که اون رابطه جنسی میتونه هیچ گونه لذتی هم براشون نداشته باشه، اما به خاطر فرار از فشارهای عاطفی وارد اون رابطه میشن و به طرف مقابلشون خیانت میکنن. و دلیل چهارم، کمبود هیجان و تازگی. ما داریم رابطه هایی رو که یک رابطه قشنگ، یک رابطه عالی عاشقانه هست، اما طرف بعد از مدتی احساس میکنه که رابطهش دچار یک نواختی شده و یا اینکه شخصی رو میبینه که در عین حال که میدونه اون آقا توی رابطه با شخص دیگه هست، اما بهش نزدیک میشه، باعث میشه که مرد به هر حال هورمون‌های هیجان، هورمون‌هایی که باعث اون ایجاد هیجان درونش هست، ترشح بشه و دلش بخواد که رابطه جدیدی رو تجربه کنه، که از بعد روانپزشکی اون آقا به خاطر هیجان جدیدی که داره درونش ایجاد میشه، دلش میخواد که وارد یک رابطه جدید بشه. حتی نمیخواد که رابطه خودش هم خدشه‌دار شه، ولی دلش میخواد تجربه جدیدی داشته باشه و این حس تجربه جدید و یا حتی اون هیجان باعث میشه که آقا به طرف مقابلش خیانت کنه. این 4 دلایلی هستش که مرد میاد به طرف مقابلش خیانت میکنه. اما گفتیم آقایون، حالا بریم سراغ دلیل خیانت خانم ها. خانم ها بیشتر از نظر عاطفی درگیر یک سری مشکلات میشن که به آقایون خیانت میکنن. دلیل اولی که یک خانم میتونه به آقا خیانت کنه چیه؟ کمبود توجه و محبت. مهربانو وارد رابطه میشه، آقا مثلا از نظر مالی حتی اون خانم رو تأمین میکنه، خیلی کارها مثلا ممکنه برای اون خانم انجام بده یا اینکه مدام سر کار هست، کارهاشو داره انجام میده، اما کاری که نمیکنه اینه که به اون خانم توجه نمیکنه، به نیازهای اون خانم توجه نمیکنه. از نظر محبت اون خانم نیاز داره که بهش توجه بشه، گاهی وقتها نوازش بشه، گاهی وقتها دلش میخواد برای 5 دقیقه توی سکوت در آغوش گرفته بشه، گاهی وقتها شنیده بشه، دلش میخواد حرف بزنه و آقا بدون اینکه اون خانم رو قضاوت کنه، اون زن رو بشنوه، ببینه اون زن رو، بفهمه اون زن رو، بهش محبت کنه. حتی اگر جایی مهربانو یک اشتباهی ازش سر زد، اون آقا بدون اینکه قضاوتش کنه بفهمه اون زن رو و بگه عیب نداره، با هم درستش میکنیم، با هم این مسئله رو رفعش میکنیم. و یه وقتهایی ما داریم خیلی از مهربانوهایی که متاسفانه درگیر خیانت میشن. به چه دلیل؟ به این دلیل که مرد به زن توجه نمیکنه.
میاد توی خونه غذاشو میخوره، خانم حتی به خودش رسیده توجه نمیکنه که اون زن به خودش رسیده، چه لباسی پوشیده، رنگ موهاش رو عوض کرده، میکاپش رو عوض کرده و این کارها رو علاوه بر این که برای خودش داره میکنه، برای طرف مقابلش هم داره انجام میده. اما مرد نمیبینه اینا رو، نمیفهمه. غذاشو میخوره، استراحت میکنه، میره سر کار، شب میاد، حتی رابطه جنسیشو برقرار میکنه و بعد پشت میکنه به زن و میخوابه و حتی سوال نمیکنه که تو امروزت رو چجور گذروندی، تو الان شرایطت چجوریه، از نظر روحی چجوری هستی، از نظر جسمی چجوری هستی، تو چه موقعیتی هستی. و همین کمبودها باعث میشه که اگر مهربانو جایی رفتاری از کسی ببینه، توجهی ببینه و محبتی ببینه، به خاطر که تشنه توجه و محبت هست، درگیر خیانت بشه. دلیل دوم، خلأ عاطفی توی رابطه. زن زمانی که احساس کنه از نظر عاطفی نزدیک نیست به پارتنرش و یا به همسرش، درگیر خیانت میشه. گاهی وقتها ما داریم مهربانوهایی که در کنار طرف مقابلشون هستن، اما میبینن که آقا به دیگران توجه میکنه، محبت میکنه، بگو و بخند داره، ولی از نظر عاطفی به طرف مقابل خودش هیچ گونه توجهی نداره و یک خلأ عاطفی برای طرف مقابل خودش ایجاد میکنه. مثل یک دوست و یک رفیق برای اون مهربان نیست و همین باعث میشه که زن به مرور زمان درگیر خلأ بشه و بعد میره توی سکوت عاطفی. سکوت میکنه، دیگه حرف نمیزنه، دیگه حتی نمیگه که چی میخوام، نمیگه چه خواسته ای از تو دارم، درخواستهاش رو به مرد نمیگه و مرد نمیفهمه که داره چه آسیبی به اون زن وارد میکنه به خاطر همون کمبود عاطفی که داره برای مهربانو ایجاد میکنه و زن ناخودآگاه بدون اینکه خودش بفهمه یه دفعه درگیر یک رابطه دیگه میشه و بعد تازه میاد مقایسه میکنه. ببین این چه جوری داره به من توجه میکنه، ببین این چه جوری داره از نظر عاطفی منو تأمین میکنه، حتی اگر اون آقا بهش هیچ گونه توجه مالی نداشته باشه، اما از نظر عاطفی میاد اون زن رو تأمین میکنه. بارها دیدید و شنیدید میگن زنها دلشون میخواد مرد مدام براشون خرج کنه، یا زنها پولکی هستن، زنها آهن پرست هستن. متاسفانه این القاهای ذهنی منفیه که مدام دارن توی جامعه میدن، هم به ذهن زن داره القا میشه و هم به ذهن مرد. اما زمانی که مرد بفهمه که اولین دریچه نفوذش به قلب زن از نظر عاطفی هست، اون موقع میتونه زبان خودش رو کنترل کنه، رفتار عاطفی خودش رو کنترل کنه و همین محبتی که به زن داره میتونه به استحکام رابطش به شدت کمک کنه و کمک کنه که هیچ وقت زن از مرز وفاداری پاشو فراتر نذاره. و مورد سوم، احساس ارزشمندی. زمانی که توی یک رابطه به ارزش‌ها و معیارهای زن توجه نشه، زن یک سری رؤیاها برای خودش داره، معیارها برای خودش داره، حس ارزش میخواد، باور شدن میخواد. توی رابطه با مرد هست، برمیگرده به آقا میگه که مثلا من دلم میخواد فلان کارو کنم، توی فلان موقعیت رشد داشته باشم و مرد میاد زن رو تخریب میکنه. یا گاهی وقتها توی رابطه ما داریم ببینیم کلامی مرد به شکل‌های مختلف اون زن رو تحقیر میکنه، اون زن رو قربانی کلام خودش میکنه و زن احساس میکنه که به مرور زمان احساس بی‌ارزشی میکنه، اعتماد به نفسش میاد پایین، عزت نفسش میاد پایین و دیده نمیشه و این ارزش رو داره از طریق اون مرد، حالا یا رفتارهای مرد هست یا کلام اون مرد هست یا ندیده شدن اون زنه، به این شکل‌های مختلف داره از دست میده. بعد شخصی میاد در مسیر زن قرار میگیره، بهش ارزش میده، تو چقدر زیبایی، تو چقدر قشنگی، خانم وزنش اضافه شده،
اضافه وزن داره، چاقه، توپله، یا خیلی لاغره، یا اینکه صورتش ککمک داره، یا اینکه مثلا زیر چشمهاش چروک زیادی داره. از طریق طرف مقابلش ممکنه به شکل‌های مختلف عیب و ایراد روش گذاشته شه. بعد یک نفر میاد توی مسیرش و بهش میگه تو با همین چروکی که زیر چشمت زیبایی، من عاشق زن چاقم، من عاشق زن پرم، یا من اصلا یک زنی که انقدر لاغر هست و خیلی دوست دارم. این زن میتونه تحرک خیلی زیادی داشته باشه، دلم میخواد با زنی که اینجوری هست مدام برم طبیعت، مدام برم کوهنوردی و خیلی جاهای دیگه. و میاد به زن بها میده، به زن ارزش میده، یا اینکه میاد باور میکنه اون زن رو و حس ارزشمندی رو به اون زن میده. خب زن میبینه رابطه خودش رابطه هست که مدام داره به شکل‌های مختلف تحقیر میشه، اما یه نفر اومده و داره میبینتش، زیبایی هاشو میبینه، بهش ارزش میده و ناخودآگاه اصلا لذت میبره از اینکه بخواد اون رابطه رو ترک کنه و وارد رابطه‌ای بشه که طرف مقابل داره بهش ارزش میده. و اینجاست که درگیر خیانت میشه. و دلیل چهارم که یه دلیلیه که خیلی جاها حتی ما میشنویمش، انتقام گرفتن و یا واکنش نشان دادن. انتقام گرفتن از مردی که بهش خیانت کرده، یا از مردی که بهش توجه نکرده، یا از مردی که تحقیرش کرده، بهش ارزش نداده. میگه اوکی تو داری این کارو با من میکنی، پاشو میذاره رو مرز وفاداری. دیگه برام مهم نیست، مهم نیست که اصلا من این کارو دارم میکنم، درگیر اشتباه دارم میشم، درگیر گناه دارم میشم، یا اصلا به من چی میگن. من ازت انتقام میگیرم به خاطر که این رفتارها رو با من داشتی. و یا اینکه واکنش میخواد نشون بده، طرف میاد تحقیرش میکنه به شکل‌های مختلف، میخواد بهش ثابت کنه تو منو نمیبینی، تو منو نمیفهمی، یا مثلا از نظر تو من ایراد دارم، بهت ثابت میکنم که من هنوز بها دارم، من هنوز ارزش دارم. و اینجاست که درگیر خیانت میشه. این مواردی که گفتم، همین موارد هم میتونه دلایل خیانت آقایون هم باشه، اما عمده دلیل خیانت آقایون همون مسائلی 4 مسئله‌ای که گفتم هست. یه جمع‌بندی کلی که داشته باشم، آقایون بیشتر از نظر جنسی گاهی وقتها ممکنه درگیر یک سری خلاها بشن، یا اینکه میخوان قدرت خودشون رو نشون بدن، یا جذابیت خودشون رو نشون بدن، و یا اینکه اصلا بعضیا رو ما داریم میبینیم بیمار رابطه جنسی هستن و یا به هر حال فریب میخورن به شکل‌های مختلف که وارد رابطه میشن. و خانوم ها دقیقاً به خاطر خلاهای عاطفی. از طرفی یک چیزی که خیلی خیلی مهمه، اونم اینه که ما داریم میبینیم توی جوامع مختلف خیانت برای آقایون پذیرشش خیلی عادی تره. میگن مرده، حالا یه اشتباهی کرده، یه خیانتی کرده. اما در عصر الان و در عصر حاضر اون بحث انتقام گرفتن رو که من گفتم که میگم زن میاد انتقام میگیره، دقیقاً دیگه الان ما داریم میبینیم زن درگیر خیانت آقا میشه، میبینه آقا داره بهش خیانت میکنه، دیگه نمیپذیره. توی زمانهای گذشته به هر حال یک سری، حالا ما میگیم محدودیت‌های خیلی بیشتری خانم‌ها داشتن اون حالا سالهای قبل، یا خیلی مسائل دیگه که نمیخوام بازش کنم و الان ورود کنم بهش. اما الان خانم‌ها داریم میبینیم خیانت کرد، خیانت میکنم، اومد به قول مثلا پاشو فراتر از اون خط قرمزهای من گذاشت، منم همین کارو میکنم. چرا؟ چون توی جامعه بارها گفته شده آقایون حالا خیانت کنن دیگه، حالا خیانت کرده ببخش. اما هیچ وقت نگفتن هیچ فرقی نداره، خیانت جنسیت نداره، آقا و خانم نداره. خیانت یک مسیریه که طرف مقابل انتخاب میکنه، درگیرش میشه و حالا یا آسیب به رابطش میزنه، رابطش رو به قطع و 100% از دست میده، و یا اینکه اگر طرف مقابلش هم ببخشتش، باز یک وقتهایی داره بی‌اعتمادی از طرف مقابلش میبینه و این آسیب توی زندگیش میمونه. و حالا وقتی که آقا یا خانم از طرف مقابلش خیانت میبینه اما میخواد این رابطه رو حفظش کنه، باید چه کار انجام بده؟
یکی از طرف مقابلش خیانت میبینه یا اینکه اصلا رابطه‌اش رو دیگه کلاً از دست میده، باعث طلاق میشه، باعث جدایی میشه، طرف مقابلش از زندگی خارج میشه، اما بعد باز میخوان به هم برگردن. توی یک چنین شرایطی شما زمانی میپذیری طرف مقابلت رو، اگر هم میخوای بپذیریش و میخوای به این رابطه باز ادامه بدی، که ببینی اول اینکه طرف مقابلت واقعا تغییر کرده باشه، آگاه شده باشه، متوجه اشتباهش شده باشه. 2، این شخص درمان باید بشه. اصلا باید ببینید دلیل اصلی خیانت چیه. چرا ما گاهی وقتها میگیم طرف خیانت کرد و میایم مستقیم اون شخص رو مقصر میکنیم، اما یه جاهایی همه چیز میتونه حتی دو طرفه باشه. من هیچ وقت نمیگم خیانت توجیه نداره ها، اما باید بیایم ریشه یابی کنیم. چرا خیانت کرد؟ آقا میاد میگه تو این کارو کردی، این کارو کردی، این کارو کردی، این بی‌توجهی رو داشتی، این خلأ رو ایجاد کردی، اینا رو درستش کن. من دلم نمیخواد به تو خیانت کنم، من رابطم رو دوست دارم، من زندگیمو دوست دارم و اگر توی این مسیر افتادم دلیلش این بود. خب این شخصیه که خودش در عین حال که اشتباهش رو پذیرفته اما میخواد رابطش رو بسازه. و تو اگر واقعا میبینی که یک سری اشتباهات داشتی و میخوای این رابطه رو شکل بدی، پس تو هم باید یک سری تغییرات درون خودت ایجاد کنی. تو هم باید تغییر رو درون این موقعیت و شرایط زندگیت از ریشه ایجاد کنی و همه چیز رو درست کنی. اون موقع این رابطه میتونه یک رابطه قشنگ بشه. و گاهی وقتها ما خیلی جاها دیدیم رابطه هایی که خراب شد به خاطر خیانت و اشتباه، بعد دو طرف ریشه یابی کردن، به هم برگشتن و یک رابطه فوق العاده عالی و عاشقانه تر از قبل ساختن و مستحکم. اما نه، داریم میبینیم یه جا هم شخص خیانت میکنه به طرف مقابلش، میگه من میخوام برگردم، یه مدت برمیگرده اما درگیره، بیماری هنوز درونش درمان نشده و باز اون اشتباه خودش رو مرتکب میشه و دوباره اون اشتباه رو انجام میده. این شخصی که اینجوریه دیگه شما نمیتونی بهش فرصت بدی و اجازه بدی که به رابطه با شما برگرده. تصمیم نهایی با خودتون. اما یک چیز رو من بگم، بله میشه پذیرفت کسی که خیانت کرده، اما به شرط اینکه آگاهانه باشه، با بلوغ فکری و بلوغ رفتاری باشه و اون موقع میتونید رابطتون رو خیلی عالی‌تر و قشنگتر دوباره از نو بسازید. عزیزای دلم، اگر نکته‌ای هست که احساس میکنید میتونید اضافه کنید، چقدر عالی و من هم یاد میگیرم، حتما اضافه کنید. اگر در رابطه با موضوعی میخواید که صحبت بشه و نسبت به همون موضوع اطلاعات بهتر و بازتری رو به شما عزیزان دل بدم و ویدئوی جداگونه‌ای آماده کنم، حتما برای من بنویسید. در نهایت بهتون میگم که خیلی خوشحالم میکنید که اول ویدئو رو لایک کنید، نظر ارزشمندتون رو حتما بنویسید و اگر مهمان کانال من هستی، اول که بهت خوش آمد میگم، کانال رو حتما سابسکرایب کنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کنید که هر ویدئویی که به اشتراک گذاشته میشه شما عزیز جان از اون مطلع شید. در نهایت بهتون میگم که شما ارزشمندید، لایق یک رابطه عالی و عاشقانه هستید و با هم در این مسیر میریم جلو و یاد میگیریم که چجوری رشد کنیم، رابطه قشنگ رو تجربه کنیم و زیباترین زندگی رو واسه خودمون بسازیم. عزیزای دلم، خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.